مواظب شبهه ها باشید. فتنه از شبهات آغاز می شود. هی تشکیک و تشکیک و تشکیک، شبهات مختلف. همین قرآن، به پیامبر، به اهل بیت، به روایات، به عزاداری، به نمیدونم براءت، به همه اینا شبهه و شبهه و شبهه که عجیبه یه کسی اهل فن باشد متوجه میشه که تمامش هم تکراریه. یعنی از زمان خود معصومین شروع شده، بلکه بعضیش مال قبل از معصومین در زمان انبیان بوده. همون شبهات با قالبای مختلف، با بیانات مختلف دوباره تو جوامع ما پخش میشه و متاسفانه بعضی امثالهای غیر مطلع گرفتار این شبهات میشن. شبهاتی که عرض کردم منشأ شیطان است و هر دوره و زمانی به گونه‌ای مطرح میشود و الا شبهات همون شبهات است. شیطان کارش رو از کجا آغاز کرد؟ از شبهه. خدایا این آدم رو آفریدی، او را از خاک، مرا از آتش، و آتش برتری بر خاک داره. نباید مقابل چیزی که از خاک آفریده شده است سجده بکنن. تشکیک در مسائل این بود که سر فرود نیاورد مقابل خداوند تبارک و تعالی و حجت خدا، یعنی حضرت آدم ابوالبشر. تکبر و غرور، ابا و استکبر، ابا کرد و کبر ورزید، تسلیم نشد در مقابل حجت خدا. فرمان الهی این بود که تمام ملائکه به حجت خدا آدم ابوالبشر سجده بکنند. مثلا همین شیطان در لسان عرفای ما بسیار موجود مقدسی است. حالا بماند اونا شیطان رو هم تمجید میکنن. بخونید کتاباشون و کلماتشون، ببینید چگونه از شیطان دفاع میکنن. درست